یه اتاقک هست که تخلیه باستانی شده. یعنی یه جاساز تو حداقل ترین درود دوستان، وارد منطقه باستانی و سایت باستانی بسیار مهمی شدیم. همونطور که مشاهده میفرمایید مهندس جان اگه تشریفاً بیاری پایین تر تا سمت راست رو به سنگینجا تا انتهای، یعنی انتهای دره که پیدا نیست، این دره به دره نامی هستش و همچنین سنگ های شاخص و تراشکاری های بسیار بسیار مهم اینجا. عزیز پارت امروز توضیحات بسیار مهمی خدمتتون میگیم که واقعا کلیدی هستن و سعی کنید همه را یک به یک به خاطر بسپارید. اول کارم یه سوال ازتون دارم دوستان، تو پارت بعد جوابش رو میدم خدمتتون. 3 تا از مزایای بی‌نظیر دستگاه دازینگ را برا ما بگید که چی هستن دوستان گلم. خدمت دوستان عرض کنم یه سری نکات هست که یادداشت کردم خدمتتون عرض کنم. یکی بحث بدنتون هست دوستان، اهمیت بدن فیزیکی خودمون که مدار اتصال بین زمین و میدانهای مغناطیسی اشیاء باستانی هستش که از زمین متصاعد میشه میاد بالا و وصل میشه به ابزار دازینگ. یعنی بدن شما مثل یک رسانه‌ای عمل میکنه که ارت میشه به زمین، انرژی ها رو میگیره وصل میکنه به دازینگ. پس شما باید رو خود بدنتون چقدر کنترل داشته باشید و چقدر ریلکس باشید که بتونید دازینگ بزنید. این خیلی بحث مهمی است. خیلی شما باید دقت کنید این مسائل رو که بدنتون رو در چه سطحی در چه حالت ریلکسی نگه دارید که آسیب به کار نزنه. تنش جسمی مساوی با نویز و خطای 100% در سیستم. یعنی اگه شما بدنتون آروم نباشه یا ریلکس نباشه به هر طریقی، تنش عصبی جسمی چیز داشته باشه، مطمئن باشید خطا میزنید دوستان گلم. یه موردم راجع به برنج های با کیفیت. برنج با کیفیت تعامل بیشتر و بهتر با میدانها و انرژی های ساطع شده از اشیاء باستان برقرار میکنه. پس درجه خلوص برنج و پایه برنج و آنتن برنج باید به حدی باشه که شما رو دوستان به نتیجه قطعی از آن برسه. اینا نکات کلیدی است در طول مسیر، هم عملی انجام میدیم هم دوباره آنتن زنی با روش های مختلف، درس ها و آموزش های حرفه‌ای، چه نقطه زنی چه ردیابی در طی مسیر. دوستان با ما باشید در ادامه ویدیو. همراهان گلم، دره باستانی هستش و پلم هایی تو بدنه صخره هم زیر پا هم بالا سر هست که ما داریم ردیابی میزنیم. الان دوستان ما شروع کردیم از پایین عزیزان، یه رد میزنیم که خیالمون راحت بشه دوستان. پله پله دیواره های صخره‌ای و مناطق باستانی رو بزنید عزیزان. همراهان گلم، ما زیر پامون اگه دقت کرده باشین یه 10-15 متر ارتفاع از اونجا دستگاه زدیم. یه اتاقک هست خالیه. اینجام یه اتاقک هست که تخلیه باستانی شده دوستان من. ما داریم رو خوراک الان میزنیم، یعنی راحت راه پله داره که برید تو و ادامه بدی. اتاقکیه ولی این تخلیه باستانی شده دوستان من و جنسی، یعنی به خیلی بزرگ هستش. همینطور که اگه یه تیکه سنگ هم ما بخوایم بندازیم داخل اتاق خیلی پایین هست و عمق زیاد داره، یعنی رو به شرق و غرب اتاقه. در صورتی که اینا اشتباه کردن دوستان اومدن اینجا، ما رو 2 تا خوراک زدیم، هم طلا هم نقره. ببین دوستان، ببین سرعت واکنش زیاده. چرا؟ چون ما نزدیکیم و این محدوده حساب نمیشه، نقطه حساب میشه. وقتی رو نقطه بزنی عکس العمل دستگاه فوق العاده سریع هستش. حالا محدوده بیشتر طول میکشه. من الان رو دقیق خود ورودی اتاق هستم. ببین دوستان چقدر سریع ما واکنش داریم که اینجا جنسی وجود نداره. و دقت هم کرده باشین
بسیار اتاق بزرگی، پله میخونه میره تا جلو. یه اتاقم این سمتش هست دوستان که تاقچه ماننده. ما مجبوریم اینم بزنیم ببینیم تاقچه ها را چطور میزنید. تاقچه ها را سعی کنید نوک آنتناتون، این یه نکته کلیدیه، تاقچه ها نوک آنتناتون رو ببرین داخل ورودی. ببین برمیگرده میخوره به دیوار. وقتی برگشت خورد به دیوار چیز میگیرید، فاصله میگیرید و ادامه کار. یعنی چیزی وجود نداره. ما اینجا با خوراک نقره زدیم، یه طلا هم الان اینجا میزنیم دوست من. و یک نقطه بسیار مهمی است، ما داریم تعویض خوراک کردیم. الان خوراک طلا جایگزین نقره‌مون کردیم که هم تاقچه بالا رو بزنیم با نقره که شاید بودید چیزی نداد. ما الان رو خود دهنه اول یکی مستقیم میزنیم دوستان، رو به سمت سنگ شاخص جلویی، چیزی نداد. یعنی نه فلز طلا و نه نقره دوستان عزیز تو این مکان موجود نیست و وجود نداره. دوستان با ما همراه باشید، این مسیر رو رد کنیم بیایم تا مسیر اصلی و بریم رو نقطه اصلیمون. دوستان عزیزم من راه برگشت رو باید دوباره بیام، خط هم هستش ولی خب دقت میخواد و میکنیم دوستان. میایم رو پله پایین. از پله پایینم دوستان رد میشیم و خدمتتون. منطقه باستانی هستش. ما باید بریم رو پله دوم، اونجا که 100% چون چیزای حکاکیایی هست و نمادهایی هست، حتما انشالله به چیزی میخوریم. ورودی شروع میکنیم به دستگاه زدن و سوار کار میشیم. با ما باشید دوستان. همراهان گلم تعویض خوراک طلا دادیم، ردیف پایینی چیزی نبود. ما الان میریم برای طبقه دوم، یعنی راه. دوستان عزیز ما الان شروع میکنیم به پله دوم. ما پله اول رو اینجا میزنیم دوستان، دقت کرده باشید. ببین چیزی به ما نداره. طلا یک میزنم دوستان، یه رد به ما داد دوستان. طلا در نزدیکترین حالت اتصال به آنتن و دست، چون انگشتر نیست، ما مجبوریم بیایم طوری قرار بدیم که نزدیکترین حالت رو شستمون و آنتنامون باشه. دوستان دقت کنید شما عزیزان. ببین من این برو زدم رو به جا ساخت سازهای باستانی اینجا هست. حتی ما راحت این صخره جلویی هم میتونیم بزنیم، ولی میایم سراغ کار خودمون. ببین دوستان الان یه رد به ما داد. شما دوستان با توجه به دهنه دو تا نوک دهنه دو آنتن باید تشخیص بدین که ما در چند متری چیزی که الان درون این صخره ها هست قرار داریم. ما میریم جلو که انشالله نزدیکش بشیم و مراحل نقطه زنی و کاراشو دیگه انجام بدیم. حدوداً 80 متر یا همین حدود باید باشه. همراهان گلم تو مسیر میگم که پایین الان فیلمبردار محترممون هست، اینجا هم یه سری قبرها هستن که یه نقطه زنی هم آنتن هم کابل میزنیم که بعد این پیدا که صخره‌ای
ببینیم چی هستش. با ما باشید. آره دوستان خیلی اینجا محدود باستانی تو کف دره و ایور دره هستش، دیوارهای اطراف و همینطور که الان از بالا فیلم میگیریم. همراهان عزیزم، ما یه نقطه اصلی بالا داریم تو صخره، پله دوم صخره. همینطور که تا بریم بالا الان تو مسیرمون یه سازه اینجا هست، مثل یه قبری هستش. اینم چون نکته آموزشی هست ما با یه خوراک طلا اینجا میزنیم دوستان، ببینیم جریانش چی هست. آنتن گذاری میکنیم و خوراکمون هم در نزدیکترین جای ممکن به پایه و دسته قرار میدیم. خب دوستان، چون این یه نقطه هستش، عزیزان دقت کرده باشید، چون این یه نقطه هستش و ما هم الان باید از خوراک طلا استفاده کنیم، مجبوریم نقره رو در بیاریم و بندازیم پشت سرمون، یعنی از میدون دیدمون باید بره بیرون. اینم خوراک گذاری طلامون و عزیزان جان شروع میکنیم. بس آموزش هستش. ببین دوستان، من یه آنتن میزنم اینجا. ببین دوستان، چیزی نیست، طلایی وجود نداره. طلا رو کنار میذاریم دوستان گلم، نقره رو برمیداریم، طلا رو گذاشتیم اینجا رو نقره، الان پشت به چیز وامیستیم و میزنیم. ببین ما دیگه انگشتر رو تو نزدیکترین حالت به پایه قرار میدیم. ببین دوستان، اینجا هم رد داد آنتن. حالا شما 1% فکر کنید، اینجا مسیر ماست و به ما نقطه داد، کابل هم که پنگ کردیم مثلا وسط کارمون، شما 3 متر، 1 متر، 2 متر، 3 متر رد میشید و با تک آنتن دست راست، حالا اگه دست چپ این دست چپ، اگه دست راست این دست راست، توی مسیر دایره ای باید دور نقطمون بچرخیم. هم وقتی داریم میچرخیم خود آنتن دست راست مثلا باید مرتب نقطه رو داشته باشه. اینا دوستان داشته باشه تو شعاع 3 متر، یعنی همینطور که دوریم دور نقطمون میچرخیم، آنتن باید رو به مثلا مرکز کارمون تا جایی که استارت زدیم ایسنگه. این بحث آموزشه، اینطوری باید باشه. این نکته بسیار مهمی هستش. 3 متر فاصله میگیرید از نقطه و با دست راست، یا اگه دست چپ هستین چپ دست هست یا راست دست دیگه اون با خودتونه، تو 3 متر مونده به مکانتون شروع میکنید به زدن. الان اگه دقت کرده باشیم حتی با تک آنتن که ما بزنیم، ببینین ما رد داریم، رد میکنه. ولی وقتی که جنس باشه همینطوری دستگاه رو به نقطه توی دایره 3 متری دور نقطه میچرخه و اطمینانتون 100% میره بالاتر. بریم برای نقطه اصلی بالای صخره. همراهان عزیز، اومدیم و نقطه‌ای که به ما داده تو این مسیره. حالا ما یه دستگاه تو این مسیر تو ارتفاع هم هستیم ولی رد به ما داد، اینجا نیست، اینجا هم هیچی. بله دوستان، رد به ما داد. ما کابلمون رو سریع اینجا، حالا این کابل همه جا هم پهنش کنید، حتی المقدار، حتی اگر محیط صخره‌ای هم هست هیچ اشکالی نداره، برای اینکه درصد چیزتونم بیاره بالا بهتره کاراییتونو. اینم حتما فراموش نشه. من یکی رو به عقب میزنم، نه میگه پشت سرت، یکی هم رو به پایین. خب بله اینجا هست دوستان، رد به ما داد. ما با ما باشید دوستان. دوستان همینطور که مشاهده میکنید الان دهنی آنتن از کابلمون بیرونه، هرچی ما بریم جلوتر قفل بیشتر میکنیم. بله نزدیک هست. ببینیم این یه تیکه چه خبره، چون کنشش هم حد متوسط هست برای کسی که داز این کار میکنه. میگیری من چی میگم. اگر ضعیف بود ما دستم بهش نمیده، ما یه تیکه رو یه 4 تا ضربه بزنیم اینجا رو ببینیم چی هست، در خدمتتون باشیم دوستان. پشت یعنی دقیق من الان مرکز کابل وسط کابلم ولی میده بیرون، یعنی از لبه کابل رفته بیرون. ببین دوستان اینجا دیگه شروع به
قفل کردن میکنه، من اینجا باید حواسم باشه، یعنی چیزی هست تو صخره است. من دستگاه رو چیز کنم و این کلنگم وردارم. با اجازهتون ببینیم کابلمون رو جمع کنیم. دوستان خیلی سفته دوستان. هم ببینیم اینجا چی هست توی ارتفاع. دوستان اگه دقت کنید خیلی لب صخره هم هست، ببینید دوستان اگه دقت کنید. بله دوستان، بله یه لحظه آقا این زوم کن مهندس، اینجا مهندس جان زوم کن، یه سنگا رو پرت کنیم و دوستان اینجا رو یه کوزه شکسته دوستان لبه رو من یه طوری در بیاره. دوستان دقت کنید، اگه دقت کرده باشین کاملا کوزه شکسته رو میبینید درون دهنه، یعنی یه جاساز تو حداقل ترین جا. اگه دقت کرده باشه حتی یه وجب هم نیست، ولی ببینید دازین چیکار میکنه، کوزه کامل ترک خورده، یه تیکش هم داخله دوستان، یعنی دقیقاً جایه، یعنی پشت دیگه نداره، دقیقاً جایه. اگه دقت کرده باشین یه دایره، یه جوقن دیواری اینجا رو هم داشته باشید دوستان. یه لحظه تشریف بیارید دوستان ببینید کوزه شکسته عزیزانم. چی هست توش؟ یه چیزای عجیبی هم هست دوستان. یه ذرات دقت کرده باشی میبینید زرده، ولی کوزه اصلا از هم جدا شده. کوزه شکسته دوستان، کوزه اصلا جدا شده از هم و اگه دقت کرده باشین یه فلز چیز شده، زنگ زده، یه تیکه نمیدونم چی هست، ولی یه ذرات زردی دوستان اینجا رو دقت کنید. ببین دوستان یه زردایی هست اینجا، خیلی ظریفن دوستان، نمیدونم میبینید یا نه، مشخصه. ببین چقدر ذرات 100% اینا طلا هستن، 100% طلاهای ریز. ببین یعنی تو دل یه جوقن دیواری که اصلا برا درکش هم سخته، شاید اندازه یه پرتقال، شاید جای پرتقال تامسون کوچیک‌تر باشه، ولی اینایی که الان ما اینجا داریم ببینید دوستان، دقت کنید دوستان. دوستان خیلی عجیبه و دیگه پشتش هم الان ما اینا رو از مسیر دستگاه خارج کنیم و ببینیم چیزی میزنه و چطوری هستش. اینا رو همه رو تکه‌های شکسته، این هم مثل درش بوده، این در کوزه شکسته خورد شده. اینا رو جابجا کنیم، یه گوشه یه دستگاه دیگه بزنیم ببینید
چیزی دوباره تو عمق داره یا، ولی بعد از اینجا بریم جلوتر چون این منطقمون منطقه آلوده هستش. کف کوزه هم دوستان داشته باشید، این کفشه و فلزات درون. من یه خوراک طلا دوباره اینجا بزنم ببینم پشت اینجا چه خبر هستش. میام جلو، باید رد کنم چون این محدوده ما کوزه رو گذاشتیم، ما باید رد کنیم بریم جلوتر. دوستان اگه دقت کرده باشیم من الان هر دوتا آنتن رو گذاشتن، هنوز استارت کار رو نزدم، ولی ببینید دوستان باز شده، یکیش خورده به این دهنه. حالا ما آلودگی اینجا رو ردش میکنیم. بله دوستان میبینید دستگاه باز شد، میخوره به صخره. حالا اینجا یکم دیگه میایم عقب‌تر، کاملا رد شد. اینم خود کوزه‌ای که الان اینجا هست دوستان. ببین قفل کامل رو هدف، یعنی یه درس کاملا حرفه‌ای. حالا من اگر اینم بذارم رو خود هدف و دست من بیارم بالای سر، عمقم داشته باشید عمق صفره، میگه رو سطح. پس ما میتونیم تشریح بدیم جنس هم رو سطح هست یا پایینه، هم اینو که در آوردیم تمام این ذرات اینجا جابجا کردیم. دوستان دقت کنین ما برگشت آنتن داریم، میگه آقا هرچی بود بیرون کشیده شده. ببین دوستان و برمیگردیم دوباره رو خود چیزا. خوراکیمون هم طلا هستش. ببین دوست من، یعنی شما مگه این آهن نیست؟ این آهنه کنش دستگاه رو داشته باشید دوستان، به هیچ عنوان کار به آهن نداره. این آهن هم بغل هم گذاشته کلنگ آهنی کاب، ولی قفل راحت میشه رو جنسایی که کوزه کوچیکی که در آوردیم و متلاشیه و درونش یه مقداری طلای زرد کوچیک با یه قطعه نمیدونن چیه، خیلی هم سفته. بله نمیدونم این حالا جنسش چیه دوستان. مانا باشید. اینم نکته آموزشی، دقت کنید تو دل صخره اندازه یه جوغن یا یه جای حتی اندازه یه پرتقالم میشه جنس پیدا کرد. دوستان مانا باشید تا پارت بعدی و فوق حرفه‌ای کلیپ ها رو دنبال کنید. جزئیات، کنش آنتن، یعنی اگه من که آنتن زدم، اگه آنتنم ضعیفتر از این حالت بود قطعا به اینجا دست نمی زدم، چون آنتن رو به حد وسط بالا بود. من اقدام کردم به ببینیم چیه و بیرونش کشیدیم. مانا باشید دوستان تا پارت بعد.